خنجر نمود، دشمنان را دوست کرده دور از سنگر نمود. بی وطن آواره بیرون از دیاری خیش بود، مردمی سرگشته را دارای بام و در نمود، دارای بام و در نمود، دارای بام و در نمود. تا رسد مردم با امن و زندگانی نکو، خیش را بالیش کرد و خار را بستر نمود. گه رسید آوازی او در منبری بین الملل، ملت ما را بلند چون امنیت پرور نمود، چون امنیت پرور نمود، چون امنیت پرور نمود. دید اوج سلاح آرد خطر بر امنیت، امر را امضا بکرد و رفت را از تر نمود. داد آزادی و آبادی بر یک خاندان، خلق را بر سرنوشتی خویشتن رهبر نمود. هست اهلی سرزمینی کشوری ما سربلند، ملت ما را کنون مشهوری بهرو بر نمود. آمدم آخر بروشتی اقتصاد و ارتباط، گشت معماری حیات و زندگی بهتر نمود، زندگی بهتر نمود. رهبری علم و هنر شد همچنان آموزگار، خلق خود تامین بکیل کو خامه او دفتر نمود. پای تخت این خانه ای امیدی هر صاحب وطن، شهر و دهات و محل آباد و خوش منظر نمود، آباد و خوش منظر نمود. چون کفیل شادی و آزادی و امن و حقوق، عدل را رهبر کی بود انصاف را داور نمود. بحر امنیت نبود حتی نهاده از نظام، کرد تشکیل ارتش اهدا افسر و صفدر نمود.
مردمش باور نمود چون خلایق از خود شاهد و قدری پیشوا دیچی دشوارها را سخت پشتی سر نمود دیچی دشوارها را سخت پشتی سر نمود